سلام و عرض ادب خدمت همراهان همیشگی سازمان مهاجرتی پرشین مایگرنت. امروز مصاحبهمون یه مقداری حال و هوای متفاوتی داره. من در جلسه مشاوره با یکی از کلینت‌های عزیز بودم که متوجه شدیم از قبل خواهرشون قبلا کلینت مجموعه ما بودن، در حال حاضر فکر می‌کنم از سال 98 فرمود که البته توضیحاتش رو خودشون خواهند داد، در استرالیا هستن و این افتخار رو داشتیم در تایمی که در ایران بودن ما در جلسه مشاوره خواهر در خدمت سرکار خانم ملینا هم باشیم که ازشون خواهش می‌کنم که خودشون رو معرفی بکنن، یه سلام علیکی داشته باشن تا صحبت رو با هم پیش ببریم. خواهش می‌کنم. ملینا هستم از کلاینت های شرکت پرشین مایگرنت که سال 96 بود فکر میکنم که من تو همین اتاق رو همین صندلی مشاوره داشتم و از همون روز خیلی با انگیزه شروع کردم در واقع کارو و یه امیدی هم این شرکت پرشین مایگرنت شما همکارای خوبتون به ما از همون روز اول دادن و واقعا هم هر چیزی توی این اتاق اون روز گفته شد همش به حقیقت پیوست، یعنی یه چیزی که من شاید اون موقع باور نمی کردم که اون مثلا دارن چی میگن چقدر رویایی، ولی واقعا همش خیلی درست و دقیق رفت جلو به همون شکل که شما خدمت ما گفتین. دیگه ما پروسه رو، یعنی قرارداد حالا همون اتفاقا میتونم بگم همون روز من گرفتم قرارداد، یعنی همون روز تصمیم گرفتیم که شروع کنیم انقدر که امید بخش صحبت شد. درسته. و ما همون روز قرارداد شروع کردیم، امضا کردیم و کارامون رو انجام دادیم. خیلی پروسه‌مون راحت و سریع پیش رفت، یعنی شاید 3 ماه اسس گرفتم اگه اشتباه نکنم، 2-3 ماه بیشتر طول نکشید با سازمان TRA، درسته فنیر فیه؟ میخوام بیشتر سوال بکنم، بیشتر سوال بکنم، اینجا رو باز نکنم، میخوام بیشتر من کلی بگم از پروسه که چقدر سریع بود، که بعد 3 ماه اسس بود، بعد 6 ماه دعوتنامه بود و 9 ماه هم طول کشید که ویزا اومد. چه سالی ویزاتون گرانت شد؟ 98. چه ویزایی؟ 489. خب، اما یکی از نکات جذابی که این مصاحبه میتونه داشته باشه اسسمنت شغلی که سرکار خانم ملینا باهاش اسس گرفتن، ویزا گرفتن و وارد استرالیا شدن. میتونم بپرسم رو چه شغلی اسسمنت گرفتی؟ بله، موتور مکانیک. خب، بعضی وقتها سازمان ارجاب TRA که معرف حضور خیلی از متقاضیان مهاجرت به استرالیا هست، اما از اونجایی که برای استرالیا تفکیک جنسیتی در این حوزه به اون معنایی نداره، کلینت موفق خانومی رو داشتیم که در شغل موتور مکانیک اسس گرفتن، دعوتنامه و ویزا گرفتن و الان در استرالیا حضور دارن. گرفتن اسسمنت چطور بود؟ مشکلی نبود، چون من خودم یه سابقه کوچیکی داشتم توی این قضیه و اینکه خب خیلی هم شما، خیلی همکارا خیلی کمک کردن رو نوشتن. واقعا یادم نمیاد اون چی بود که می‌نوشتیم. پارتستیکس. آره. پارتستیکس. که یه 12 صفحه بود فکر می‌کنم، یعنی خیلی کمک کردن و اینکه راحت بود، چون که من خب مدرکم اتومکانیک بود. بله. یعنی مدرکم کاملا مرتبط بود. بله. تقریبا یه 2-3 ماه طول کشید و این اصلا خیلی زمان طولانی هم نبود برای کلا پروسه معاشرتتون. تقریبا چند ماه طول کشید؟ اسسمنت 2-3 ماه طول کشید، فکر میکنم 6 ماه هم دعوتنامه بود و بعدش هم 9 ماه ویزا. یعنی میتونم بگم یه سال و نیم تا 2 سال با ویزای 489 وارد استرالیا شدید. بله. و خب 489 طبیعتاً کاندیشن هایی داشت که البته از نوامبر 2019 این ویزا تبدیل به ویزای 491 شد و حالا امکانات به نسبت بیشتری به متقاضی داده میشه، اما شرط ورود به استرالیا با ویزای 489 و دیگه حالا بریم در ارتباط با استرالیا. چه شهری ساکن هستی؟ ادلید. کیفیت زندگی تو ادلید که حالا پارت به پارت سری سوالا از خدمتتون میپرسم، بعد از مهاجرت چه کردی؟ خب 489 سن محدودیت داره و فکر میکنم مهمترینش شاید خیلی برای همه مهم باشه اون بیمه پزشکیشه که مدیکر نداره. البته 491 الان مدیکر داره. آره. ولی اونم خیلی چیزی نبود که بخواد اذیت بکنه اونجا، به خاطر اینکه اونجا میتونی بیمه خصوصی بگیری و اونقدرم هزینه‌اش زیاد نیست. میتونم بپرسم هزینه‌اش چقدر بود؟ خاطرتون هست؟ اون موقع من فکر میکنم ماهی $100 میدادیم، $120 برای 2 نفر. برای 2 نفر؟ یعنی کلن؟ نه ببخش اشتباه کردم، برای 2 نفر $240 میدادیم ماهی، یعنی میشد هفتهی چقدر؟ یعنی با سالی تقریبا $2,000-$3,000. آره، یعنی چیزی نبود که فشار بیاره برای اون بیمه خصوصی، یعنی چیز اذیت کننده ای نبود. و وقتی اون بیمه خصوصی رو داشتی تمام امکاناتی که یه کسی که مدیکر داره رو، یعنی کسی که مدیکر داره همه اون امکاناتی که اون داره رو ما هم داشتیم. این میتونه الان برای متقاضی 188 یکم جذاب باشه که چون مدیکر از ابتدا ندارن ولی با پرداخت این عدد در سال که فکر میکنم برای هر نفر طبق تجربه شما
هزار تا هزار خورده دلار باشه، شاید الان یه مقدار بیشتر شده چون مربوط به 4 سال پیشه، ولی اونقدر حالا تورم آنچنانی هم اونجا نداشته، ولی ممکنه یه مقدار این رقم تغییر کرده باشه. ولی میگم بیمه خیلی مسئله سختی نبود که اذیت کننده باشه، و اصلا خودشون اونجا یه پکیجی دارن برای ویزاهای اسکی. بله. که مثلا وقتی میخوای بری بیمه رو بگیری میگن که مثلا میگی ما مدیکر نداریم، میگه من یه چیزی به شما میدم عین مدیکر، یعنی تمام امکاناتی که مدیکر کاور میکنه رو اون بیمه شما کاور میکنه، حالا اگه اکسترا چیزی بخوای بهش اضافه بکنی اون دیگه چیزی خودت اگه بخوای پول بیشتری بدی اضافه تر بکنی، چون مدیکر همه چی رو کاور نمیکنه. اینم در نظر داشته باش. از تجربه کاریتون در ادلید و کیفیت زندگی تو این شهر. خب من که خب راضی ام ادلید، به خاطر اینکه اولا که درسته شهر کوچیکیه، شاید یکی بگن آه مثلا شاید سیدنی بهتره، ملبورن بهتره، ولی به خاطر کسایی که نیو کامرن بهترین جای به نظر من، چون که اصلا خیلی راحته، هزینه ها افوردبل، خونه، همه چی، یعنی خیلی آدما، خیابونا، همه چی خیلی آسونه، توش جا افتادن خیلی آسونه، یعنی اونقدی یادگیری حتی خیابونا، ترانسپورتش، نمیدونم همه چیش خیلی راحته، خیلی پیچیدگی نداره واسه کسی که بخواد تازه وارد بشه. به نظر من که راضیم، یعنی شاید الان بعد 4 سالم با اینکه پی آرم شدم، البته نمیدونم خیلی سوال کنید یا نه، زودتر بگم که پی آرم شدم، شاید خیلی ها سوال کنن حالا میخوای شهرتو عوض بکنی چون امکانه شده که داری که بری هر جایی که میخوای، مثلا من الان میگم نه، من اوکی ام با ادلید، با اینکه خب سیدنی رو دیدم، ملبورن رو دیدم، ولی اینا همه چیز شخصیه، شاید مثلا شما برین اونجا بگین نه من دوست دارم جای شلوغ و یه جای خیلی بزرگتر زندگی کنم، دیگه همه شخصیه، ولی من به شخصه راضیم. خب کار پیدا کردن تو ادلید چطور بود؟ کار پیدا کردن خب نمیتونم بگم راحت نیست. زبان چقدر تاثیر؟ زبان خیلی تاثیر داره، یعنی اولین آخرین مهمترین چیز توی پیدا کردن کار زبان انگلیسیه. گوش کنید اینه که ما تو مشاوره ها در حین مهاجرت میگیم تو رو خدا تو روزایی که در دعوتنامه‌تون دریافت کردید، منتظر صدور ویزاتون هستید، به جای استرس ها این که ویزامون که میاد، بزرگترین خدمتی که میتونید به خودتون بکنید ارتقای سطح زبانتونه، که ایشالله بعد از مهاجرت موفق تایی میتونید. دقیقاً، یعنی این زبان واقعا تو همه مراحل، چه زمانی که میخواین خونه پیدا کنید، چه زمانی که میخواین کار پیدا کنید، اصلا تو هر چیزی، اصلا میخواین کارهای اداریتون رو انجام بدین، یعنی واقعا زبان انگلیسی، حتی زمانی که میخوای بری بیمه بگیری، چون که اگر شما زبانت اونقدی خوب نباشه که متوجه بشی که اون کسی که مشاور جلوت نشسته میخواد به تو دیل معرفی کنه، بگه اینو دارم خب شاید اشتباه بگیری، اصلا شاید بتونی یه چیز ارزونتری بگیری، ولی چون متوجه اون توضیح نشده یه چیز گرونتر بگیری. این چی میگه؟ یعنی واقعا زبان انگلیسی تو، که این اتفاق برای خود من به شخصه هم افتاده، چون به هر حال اولش آدم یه سری سال نمیدونه، بعد یه سال میگه ای مثلا من یه همچین چیزی بود من میتونستم بگیرم، ولی چون نفهمیدم نمیدونستم یه چیزی. خیلی این زبان خیلی مهمه تو کار. اون میتونم بگم شاید خیلی بیشتر از تخصص اون زبان مهمه، چون که شما با زبان اونجا خودتو میفروشی، یه جوری اون تخصصتو میفروشی، شاید پرزنت قوی تری. آره واقعا، یعنی که مثلا دو نفر برای یه شغلی اپلای میکنن، یکی شاید خیلی تخصص بیشتری داشته باشه و ولی زبانش اونقدی خوب نباشه، و یکی تخصصش کمتر ولی با زبان عالی. اونی که تخصصش کمتره با زبان عالی میتونه راحت‌تر اون کارو بگیره، برای اینکه راحت‌تر تونسته اون چیزی که بلده رو بهشون نشون بده. دقیقاً، خاطر همین واقعا زبان خیلی مهمه. و سوال بعدیتون چی بود؟ سوال بعدی و یه پوینت دیگه مهاجرتی که مطمئناً مصاحبه با شما برای متقاضیایی که تو این مسیر هستن داره اینه که آیا شما با توجه به اینکه تایتلی که استرالیا اسسمنت به شما داد، دعوتنامه داد و ویزا داد، موتور مکانیک بوده، تو همون حوزه مشغول به فعالیت شدید؟ من نه، من اصلا تو اون حوزه مشغول به فعالیت نشدم. خب اولش که آدم با کار کژوال شروع میکنه تا جا بیفته، اصلا یاد بگیره راه و چاه چیه، چیکار باید بکنی، اصلا چه شغلی اونجا درآمدش خوبه، چه شغلی اونجا بازار کار داره، همه اینا رو اونجا میتونی عوض بکنی. خب شغلای مختلف کژوالی رو امتحان کردم، ولی در نهایت رسیدم به اینکه استیمیتور بشم، بیلدینگ استیمیتور، یعنی که رفتم تیف یه دوره 18 ماهه، سرتیفیکیت 4 گرفتم، بیلدینگ کانستراکشن استیمیتینگ، و بعدش هم به عنوان استیمیتور استخدام شدم و هیچ محدودیتی هم وجود نداشت.
البته خب این انتخابم هم میگم یه چیز شخصیه، با توجه به تحقیقاتی که کردم و حالا اونجا ببینم بازار کار چطوریه و چه کاری رو من دوست دارم انجام بدم، چون اونجا دیگه جاییه که شما میتونی علایقتو دنبال کنی، یعنی هیچ کس جلوتو نمیگیره هر کاری. من جا میتونستم منم دکترم بشم اگه دلم میخواست، ولی میگم الان اصلا هیچ ربطی به اون چیزی که اسس شدم و براش ویزا گرفتم نداره. هیچ معنی هم براتون نداره. اینم بازم یه پوینت دیگه‌ای که ما همیشه میگیم، استرالیا یکی از آپشن هاش اینه که شما با هر عنوان شغلی که مهاجرت کردید در کشور استرالیا با توجه به توانمندی هاتون و علایق خودتون میتونید کار مورد نظرتون رو پیدا بکنید و تو اون حوزه جذب بازار کار بشید. و در حال حاضر ما در پرشن مایگرنت خدمات ویژه‌ای رو برای دوستانی که میخوان در حقیقت سرتیفیکیت های لازم رو از همین ایران اقدام بکنن داریم که اگر قرار یک سال تا یک سال و نیم برای یه سری از دوره ها بخوان اونجا وقت بذارن، چون RTO هست و میتونه امکاناتی رو به کلینتامون ارائه بده، از این بابت میتونیم شاید این بازه رو به 2 ماه، 3 ماه یا 4 ماه کاهش بدیم که متقاضی زودتر بتونه وارد بازار کار بشه و اون پروسه زمانی که شاید نیاز باشه تا یه سری از این موارد پیش بره الان خیلی توش صرفه جویی بشه. که البته چیز خوبیه، چون که اگر یه چیزی اینجا وجود داره، اگر شما بخواید این چیزی که بابتش اسس شدی اون تو اون حوزه کار نکنی و عوضش بکنی، باید اونجا یه کوالیفیکیشنی داشته باشی از اون. یعنی من باید میرفتم اون درس رو میخوندم که بهشون بگم من اگر سابقه استیمیشن ندارم ولی من مدرک شما رو دارم، که بتونن یه چیزی رو روش حساب کنن. اینطوری نیست که حالا همینجوری بگی حالا من دلم میخواد برم یه کار دیگه بلدم ها ولی مثلا هیچی ندارم ازش، نه. این چیز خوبیه، چون اگه کسی تصمیم اینو داره که اونجا کارش رو عوض بکنه، از الان بهش فکر بکنه که من الان باید یه چیزی اونجا بگیرم، اگه نمیتونم سابقه کاری بگیرم درسشو بخونم یا مدرکی ازش بگیرم. من در ارتباط با این مصاحبه نکته خدمتتون عرض بکنم که ما امروز به شکل البته تو تماسی که گرفته شده بود و من می‌خواستم وقت مصاحبه رو صرف بکنم، این اطلاع رو داشتم که خواهر شخصی که می‌خواد در حقیقت مشاوره بگیره در حال حاضر از استرالیا تشریف آوردن ایران و میخوان تو تایم محدود 2 هفته‌ای که ایران هستن ما حتما باهاشون قرار مشاوره داشته باشیم، که فکر می‌کنم 2-3 روز پیش بود چه درخواستی. من وقت مشاوره رو دادم و امروز در خدمت سرکار خانم ملینا بودم، ولی هیچ ذهنیتی وجود نداشتش که ایشون کلینت خودمون بودن. و ابتدای جلسه که در خدمت خواهرشون برای بحث مشاوره بودیم، متوجه شدیم خواست کلینتای خودمون بودن و سال 96 این پروسه رو با ما استارت زدن و 98 وارد استرالیا شدن. کاملا غیر منتظره و خیلی یهویی تصمیم گرفتیم که این مصاحبه رو ضبط بکنیم. ممنون از وقتی که گذاشتید. به طور کلی اگر بخواید استرالیا رو به عنوان یه مقصد مهاجرتی به متقاضیا پیشنهاد بدید، چه ویژگی‌هایی داره این کشور؟ در حد چند تجربه از شما داشته باشیم؟ خب ببینید، من که جایی دیگه نرفتم بتونم مقایسه بکنم، ولی چیزی که خب جایی هستش که راضیم، یعنی دوست دارم. حالا چیزایی که داره، پوینت هایی که داره، شاید من اینو دارم رو صرفا توی راجب ادلیت میگم که توش زندگی کردم. خب آب و هوای خوبی داره، واقعا آب و هوای خوبی داره، یعنی نمیتونم بگم. خب بالاخره از کانادا شنیدیم که خیلی سرده یا فلان، ادلیت آب و هوایی نداره که اذیت بشی توش، یعنی اوکی. خب مردم خوبی داره، خیلی همه فرندلی ان و همه خیلی خوبن و مهربونن. و شهر ادلیت خیلی آرومه، خیلی آرامش هست، خیلی همه چی خیلی خوبه. نمیدونم چی بگم، من اینجا راضی ام. واقعا نمیدونم کشورهای دیگه چه جوری ان. چیزی که من دیدم از استرالیا و شهر ادلیت چیزی بود که همیشه بهش فکر میکردم که داشته باشمش. بسیار هم عالی. و اینکه چند جمله اگر در ارتباط با تجربه همکاریتون با پرشن مایگرنت بخواید در انتهای صحبت به ما بفرمایید رو بفرمایید. من پیشاپیش تشکر ویژه میکنم از وقتی که اختصاص دادید، خیلی غیر منتظره بود، ولی خب شیرینی شاید به همین غیر منتظره بودنش باشه. من خداحافظی میکنم، دیگه مصدق اوقات نمیشم. شما تجربه همکاریتون با مجموعه پرشن مایگرنت که خب امسال 17 سال فعالیتمون هست، و در نهایت اگر صحبتی با بینندگان دارید بفرمایید. خواهش میکنم. من تجربه گفتم، من موقعی هم که اومدم اینجا سال 96، هر آنچه که تو همین اتاق به من گفته شد همش کاملا حقیقت بود و همش طبق روالی که به من گفتن پیش رفت. یعنی به من گفتن شما اینجا نشستی 2 سال دیگه توی استرالیایی، و واقعا هم این اتفاق افتاد. و خب این نمیدونم دیگه، خودتون متوجه میشید من منظورم چیه. و اینکه حالا
خیلی پیگیر، تیم خیلی خوب و این فقط من نیستم. از زمانی که پام رسید به استرالیا متوجه شدم که چقدر از دوستان دیگه‌م توی استرالیا با شرکت شما اومدن. یعنی ایرانیایی که ما اونجا می‌دیدیم مثلا از هم می‌پرسیدیم چه جوری اومدی، مثلا وقتی میشه شرکت پرشه تو هم با شرکت پرشه مایگرن اومدی. یعنی فقط من نبودم، تعداد خیلی زیادی از کلاینت‌های شما اونجا ما باشون آشنا شدیم و دوست از دوستان خود من هستن اونجا. خب این نشون میده از کار حرفه‌ای شما دیگه. و علت این که اصلا خواهرم آوردم اینجا چون خواهرم میخواست بره یه جای دیگه و رفته بود اونجا مشاوره کرده بود و من گفتم اصلا چرا این کار کردی وقتی من با این شرکت رفتم، یعنی شما باید بیای برگردی کار راه من، چون فقط من نیستم. یعنی حتی کسایی تو سیدنی، من خواهرم که تو سیدنیه، البته اینم بهتون میگم خواهرم که تو سیدنی با شرکت شما کار کرده، ایشون خیلی سال قدیمه، یعنی با خود آقای صداقتی صحبت کردن درست. یعنی اصلا خیلی سالای قبله و اصلا خواهرم شما رو به من معرفی کرد که من رفتم. من یه لحظه حرفتون رو قطع بکنم، شاید شاخصه ای که این داستان واقعیت و هیچ بُعد تبلیغاتی نداره، اما پرشین مایگرنت به جرئت تنها شرکت مهاجرتی که از روز استارت کارش 17 سال تا به امروز تو لوکیشن اولیه شرکت خدماتش رو داره به کلینت ارائه میده. این جهت تایید فرمایش شما واقعا بود. چون من اون موقع که خواهرم به من معرفی کرد اینجا رو گفت من نمیدونم هنوز هستن. اون موقع من با آقای صداقتی کار میکردم و وقتی هم که من دادم با آقای صداقتی خودشون نبودن دیگه، یعنی بکنم خودشون دیگه مستقیم با کلینت ها صحبت نمیکردن، که بعد حالا کار من انجام شد که حالا الان خواهرم نفر سوم. ولی به هر حال میگم یعنی خیلی حرفه‌ای، خیلی با سابقه و اونجا هم بودم من با هر کسی هم صحبت میکردم، حالا بچه‌هایی که پاورشن ماگرن اومده بودن و کسایی که باز از ایران در تماس بودن و میخواستن که ما بهشون یه پیشنهادی بدیم بابت اینکه حالا با چه شرکتی کار کنن، من همیشه گفتم پاورشن ماگرن به خاطر اینکه نمونه کاری زیاد دیدم ازشون، به خاطر همین واقعا من پیشنهاد میکنم شما رو به همه. خیلی هم تیم خوب و مهربون و حرفه‌ای و پیگیر و همه جوره. ایشالله که بتونیم پرونده های سایر دوستانتون رو هم که در شرکت اگر در جریان هست و حالا برای خواهر ایشالله بتونیم خدمات خوب رو خدمتون رو بدیم. صادقانه ممنون از وقتی که اختصاص دادید بدون هیچ آمادگی. مرسی از شما. خواهش میکنم. مرسی، ممنون. سلامت باشید. خواهش میکنم.